به نام خدا و با عرض سلام، جمعگل سروری هستم، دانش آموز رشته کمپیوتر ساینس، و در این برنامه قرار است راجع به کورل درای 2020 ما صحبت بکنیم و کانتنت هایی که در پایین ذکر شده راجع به اینا صحبت خواهیم نمود. کورل درای 2020 یکی از شاخه ها یا بخش های گرافیک دیزاینینگ است که معمولاً به خاطر دیزاین کردن تصاویر با کیفیت، تصاویر پیکسلی، تصاویر وکتوری به کار میره و همراه از این برنامه هم میشه ما لوگوها را دیزاین بکنیم، فتوها را ایدیت بکنیم، پیج لایوت ها را بسازیم و همچنان لایهاوت های صفحه ویب را هم رایش دیزاین بکنیم. یعنی در کل ما میتونیم گفتن که یکی از برنامه هایی است که به خاطر دیزاین کردنی لوگوها، صفحات ویب و تصاویری با کیفیت بالا به کار میده. کورل درا البته همراه با اشیای زیل که گفته کورل درا ترمز همراه با اشیای زیل کار میکنه. کورل درا معمولا کارش با آبجکت هاسته. آبجکت ها انواع مختلفی از شکل ها هستند که همراه ازیا کار میتونن. همراه کورل درا ما میتونیم برنامه را به شکلی درست و اساسی بعضی چیزا را دراوین کنیم، رسامی کنیم. همراهش وکتور گرافیک، گرافیک های وکتوری و با کیفیت بلندتر و همچنان ایدیت کردن تصاویر یا شکل های یا آبجکت های بیت مپ و ساختن داکر ها، ساختن فلای اوت ها، لیست باکس ها، آرتستیک تکست و پاراگراف تکستینگ که این برنامه یعنی یک برنامه پرقدرت است که تمامی کارهایی که اینجا لیست شده از ادایش برآمدن میتونه و امروز برنامه ما میتونیم درست و به شکل اساسی کار بکنیم و در این برنامه ما میتونیم شکلها را به ما بهترین کیفیت بسازیم و دیزاین بکنیم و طراحی بکنیم. بر علاوه از این موضوع، موضوع دیگری را که ما در اینجا تحت مطالعه قرار میدیم کار کردن با بخشی از اشیای یا کمانده های تول باکس است که یک بخشی اساسی دیگری از کورل درا که به نام تول باکس است. در داخل تول باکس ما اشیا یا تولزه های زیل را داریم که یکی از پیک تول است که ما کاری زیر البته میفهمیم که پیک تول به خاطر انتقال دادن، سلکشن و کلیک کردن در جاهای یا در صفحه خودی کورل درا به کار میره و قسمت بعدی ما فرین پیک است. ما اگر بخوایم به شکل آزاد بتانیم سلکشن های خود اجرا بکنیم، یعنی از اینجا ما گفتم میتانیم پیک تول و فرین پیک تول. کورل درا 2020 اگواز میکنیم. ما شما میبینیم که کورل واز شد. اینی شکلی از کورل است که در روی صفحه ما شما فعلا میبینیم. اینی صفحه را به نامی ویلکم سکرین آف کورل یاد میکنن که در داخل ویلکم سکرین ما شما گت ستارت داریم، ورک سپیس داریم، وات از نیو یعنی چی چیزا در کورل جدید است که وقتی زمانی که ما بالا از کلیک میکنیم این مستقیم ما را به صفحه مایکروسافت ایج میبره که تا ما بتونیم بعض چیزهای نیو پیدا بکنیم. لرنینگ است و مور است و ما شما به طور مثال یکی از این تمپلیت هستن، تمپلیت هایی که در کورل هستن. اگر بخوایم یکی از یا رو بگیریم، به طور مثال یکی از تمپلیت ها رو ما شما میخوایم استفاده ببریم، میتونیم یکی از یا رو انتخاب کنیم.
تمپلیت فعلا روی صفحه باز است که ما شما میبینیم و موضوعات را که ما شما تحت بحث قرار دادیم که در کورل شکل بیرونیش است، یعنی شکل ظاهری از ویندو است که هی شامل تول باکس است که ما شما میبینیم از قسمت دست راست تول باکس وجود داره که نهی کمانده دا داخلشان وجود داره. و قسمت بعدی چی است؟ تایتل بار است، یعنی جدول یا چی؟ یا جدول اینوان یا اینوان، اینوانی از خود فایل ما که اینجا ما چون اینوان ندادیم بناهن untitled تو آمده، یعنی اینوان خودی از صفحه. دیگه داریم استندرد تول بار، اینی استندرد تول بار است که شامل به طور مثال نیو است و شامل اوپن است و شامل سیو است و غیره. دیگه میگن استندرد تول بار. دیگه منیو بار داریم که منیو بار ما شامل منیوی فایل است و منیوی ادیت است و ویو است و لای اوت و ابجکت و افکت بیت مپ تکست تیبل تولز ویندو هلپ و پرچس. دیگه قسمت رولر داریم که نی رولر است، ما به خاطر تغییرات و تنظیمات صفحمون از رولر استفاده میکنیم که رولرهای هوریزونتال و ورتیکال هستن اینا که ما شما میبینیم. دیگه هم قسمتی از داکیومنت ویندو داریم که نی است. دیگه قسمت داکیومنت نویگیتر داریم ما شما که داکیومنت فعلا ما شما وان پیج داریم، به طور مثال ما اگر یک صفحه جدید اضافه بکنم بگم دارای چند پیج باشه، میگم دارای سه پیج باشه، نامش به طور مثال آیدی کارت باشه و لندسکیپ باشه یا پورتریت باشه لندسکیپ باشه. اوکی، فعلا ما شما بینیم آیدی کارت کلیک بکنیم سه صفحه از خود دار. یعنی داکیومنت نویگیتر ترچی میکنه از یک صفحه به صفحه دیگه سویچ میکنیم و یک قسمت مکمل به نام داکیومنت پلیت یاد میکنه. داکیومنت پلیت یاد میکنن. ما میخوایم فعلا برم به پیج یک، بیایم به پیج دو، دقیقا میکنیم سایر نویگیتر میگن و این قسمت هم کامل به نام داکیومنت پلیت یاد میکنن. یک قسمت هم ستاتیس بار که این ستاتیسی هست خودی صفحه ما رو نشون میده و یک قسمت هم داکر میگن. میگن داکر میگن در داکر ما شما میبینیم آپشن های خاصی گفتیم در داکر وجود دار مثل لاینر است، لاینز است، کنیکت و لاین است دیگه هستن. دیگه چی هسته که دیگه کالر پلیت است. ما میخواییم به طور مثال آبجکت هایی را که داخلی صفحه داریم این را رنگ آمیز بکنیم با استفاده از کالر پلیت. و موضوعات را که ما شما خواندیم اینجا پیک تول بود که به طور مثال ما یک شیپ داریم، شیپ ما هیچ انتخاب نیست، ما میخواییم این را چی کنیم؟ انتخاب کنیم، پیک تول را میگیریم بالا از کلیک میکنیم فعلا میبینیم شیپ ما چی است؟ انتخاب است. و الیپس ها و ای هستن ما شما میتونیم دستی از ایان میتونیم سال قسمت های خاصی از من چیزا سلیکشن کنیم ما شما سلیکشن ما شما در به شکل فریین میتونیم بعضی قسمت های از آبجکت ها سلیک بکنیم و دیگه هم داشتیم فری ترانسفورم چرخش یا کش کردنی هست تصاویر ها را میبینیم که ما شما از فری ترانسفورم استفاده کرده به طور مثال صفحات استفاده میبریم ترانسفورم. موضوع دیگه همون چی هسته؟ شیپ تول هست. شیپ تول اگر استفاده بکنیم سری همی چیزمون سری همی مستطیلمون ما شیپ تول استفاده بکنیم شیپ تول میبینیم چی کار میکنه. به طور مثال ما چی کار کردیم؟ ما این شیپ داشتیم یک مستطیل بود، وقتی ما از شیپ تول استفاده کردیم تانستیم را چی بکنیم درش؟ تغییرات وارد کنیم. این را کمی هیچش تغییر بدیم به این شکل موضوعات. خب دیگه داریم اینجا به نامی سمچ برش، سماج برش رو به طور مثال در کجا استفاده کنیم؟
اینجا استفاده میکنیم. ببینیم تمی چیز اگر ما استفاده بکنیم از سماج برش، سماج برش چی کار میکنه؟ که سماج برش به طور سال گفتیم که به طرف خط بیرونی چیز میکنه، آبژیکت ما را کش میکنه، یا خط بیرونی اشیا را تغییرات وارد میکنه. و خب اگر ما شما ایت یک آبجیکت داشته باشیم و فیل هم باشه ای به شکلی از اینجا، ما شما میخواییم بس به توسط روین برش ایره چی کار بکنیم؟ ایره دندانه دار بسازیم. ما شما ببینیم که این قسمت چی کده؟ کمی خراشه کرده است، یعنی که قسمتی ما را چی کرد؟ خراشه کرد. یعنی خراب ساخت. فری ترانسفارم هم استفاده کردیم. دیگه به طور مثال ما هست چی از پیکتول میگیریم این شکل ما یک پر میکنیم، بعد از او توسطی سمیر تول خط بیرونی از کش میکنیم. میبینیم این شکل دایره بود. شکل دایره را ما چی کار کردیم؟ شکل دایره را ما درش تغییرات آوردیم. تا سال الپس طول بگیریم، یک دایره رسم کنیم، این پر بکنیم به این شکل. میخواییم دوستی از چی؟ سمیر را یک کش بکنیم به این شکل. این یک چیز میتونیم از خودی سمیر استفاده بکنیم. دیگه موضوعی که داریم به نام تویرل است. تویرل میتونیم یکی از لاین ها رو بیاریم و ایره تویرل استفاده بکنیم. مثال این طوله بگیریم، یک خط مستقیم رسم بکنیم، یک خط مستقیم رسم بکنیم، بعد از او با استفاده به طور مثال از تویرل ایره تغییرات درش وارد بکنیم به شکل یک چیز هست جور بکنیم. درست؟ و اونی بود درس امروز ما و شما. تا درس بعدی شما را به خداوند پاک می سپارم. حتما در درس بعدی باز ما و شما درس دوم ادامه خواهد داد.